آیا در مورد پل آسمایی کابل میدانید و آیا که چرا این پل را پل آسمایی میگویند؟ قصه این پل برمیگردد به دوران یفتلی ها و زمان ساخت دیوار تاریخی کابل. زمانی که زنبورک شاه ظالم جوانان را مجبور به کار سخت بالای کوه و اعمار دیوار مجبور میکرد. قصه جالب در پشت ساختین دیوار و آسمایی کابل نهفته است که با هم مرور میکنیم. میگویند زنبورک شاه در زمان یفتلی ها به خاطر حفاظت از کابل دیوار بر بالای کوه شیر دروازه بنا میکرد و جوانان را با ظلم و ستم مجبور به کار بالای آن دیوار میکرد به طور رایگان. روایات مختلف در کتاب‌های مختلف توسط راویان مختلف ثبت شده است که یکی از اینها به این گونه است: یک دختر با شهامت قرار بود با جوان عروسی نماید. در روز مراسم عروسی و سپاهیان شاه آمدند تا شوهرش را به کار ببرند. او نیز با شوهرش همراه گردید تا با او یک جای در کار اعمار دیوار سهم بگیرد، اما در دل پلان دیگری داشت. و همان بود که با متقابل شدن با شاه صفاک یا زنبورک شاه بعد از مختصر گفتگوی سنگی را به سینه او میکوبد و او را از اسبش به زمین میافکند و بعد مردم او و کارفرمایان ظالمش را در زیر دیوار گور نموده و خود را از شر آنها خلاص می نماید. قصه مکمل دیوار کابل را می توانید از پلیلیست تاریخ افغانستان و ویدیوی دیوار تاریخی کابل شنونده باشید. نام آن دختر جوان سومهی بود که به معنی مهتاب می شد. قصه کشتن شاه ظالم به واسطه سومهی دهن به دهن تمام شهر را فرا گرفت. مردم شهر از آن تاریخ به بعد این کوه را به نام آسما یاد نمودند. رفته رفته این آسما به آسمایی یا آسمایی تبدیل شد و تا امروز به همین نام یاد می شود. این منطقه زیبا و پرشکوه از کابل بود که این پل نیز به نام همین دختر سومهی آسما یا آسمایی یاد می شود که مردم به خاطر آسانی و ظرافت کلام آسمایی می نامندش. این پل یک پل محکم در جاده آسمایی شهر کابل می باشد. پل آسمایی کار را برای شهروندان آسان ساخته و به خاطر گذشتن از دریای کابل را هموار و آسان‌تر می سازد. دریای کابل از پل آرتل گذشته و بعداً به آسمایی می رسد و از آن به بعد به پل باغ-عمومی و همین طور گذشته به پل خشتی یک پیسگی و ادامه به پل محمود خان.
که پلاسمایی یکی از پل‌های زیبا مستحکم در بالای دریای کابل است.